الله لا إله إلا هو. الله ذات است، هیچ معبود برحق غير ازو وجود ندارد. الحي القيوم که همیشه زنده و پایدار است. تدبیر تمام کائنات در دست اوست. لا تأخذه سنة ولا نوم. اور نه پنکی می آید و نه خواب، یعنی از کائنات یک لحظه غافل نمی باشد. له ما في السماوات وما في الأرض. هرچه در آسمانها و هرچه در زمین است خاص از اوست. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. کیست که نزد او شفاعت کند مگر با اجازه او. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. آنچه را که پیش روی آنها است و آنچه را که پشت سر آنها است میداند، یعنی از احوال حاضر و آینده انسانها باخبر است. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. و مردم از علم او آگاهی نمی یابند مگر آ مقداری که او بخواهد. وسع كرسيه السماوات والأرض. کرسی او آسمانها و زمین را فرا گرفته است. ولا يؤوده حفظهما. و نگهداری آنها یعنی آسمانها و زمین او را خسته نمی سازد. وهو العلي العظيم. وهو العلي العظيم. و او عالیتر و بزرگتر است.